پنج مهر سال 60 بود، من تو زندان اوین بند یک طبقه بالا اتاق 6 بودم. حوالی ساعت 2 بعد از ظهر بود که پاسدار هزار تیر محمود احمدی نژاد که اونو تو زندان به نام میرزایی صدا میکردن دریچه این اتاق رو باز کرد. بعد با یک حالت لرزان و ترسان برگشت که برای هر کدوم از این اتاقا یک نارنجک کنار گذاشتیم. بلافاصله در رو بس رفت. ما از جنینات بینو خبر نداشتیم، ولی از جست خیزایی که پاسدارا تو محوطه زندان تو بالای ساختمان میدیدیم نشون میداد که بیرون یه خبرهایی هست. چگونه به شدت ترسیده بودن، همچنین صدای شلیک و تیراندازی رو میشنیدیم. ساعت 4 بعد از ظهر بود، پاسدار هزار تیر محمود احمدی نژاد به همراه یک بازجو دشخیم به نام مصطفی رمزانی و یک پاسدار شکنجهگر بند به نام محسن در اتاق ما رو باز کردن. سه نفر از بچه ها رو جدا کردن که یک از اونا من بودم. همین که پشت در رسیدیم چشمندمون رو زدن، شروع کردن زیر رگبار رو مشت لگد. بعد دیگه ما تعادلمون از دست داده بودیم. ما رو کشانگوشن از اینجا بردن تا زیر هشت. میرزایی من زیر مشت لگد گرفت، بعد پرتاب کرد پشت زیر هشت توی اتاق 4x4. از صدایی که از من سوال کرد فهمیدم که گیلانیه. گیلانی پرسید جرمت چیه؟ گفتم فروش نشریه مجاهد. گفت که دستگیر شد؟ گفتم سال 59. لاجوردی بلافاصله برگشت گفت که مصاحبه میکنی یا نه؟ این دشقیم همیشه منتظر مصاحبه ما بود. بعد وقتی اعتراض کردم بهش، برگشت رو به میرزایی که همین پاسدار هزار تیر احمدی نژاد باشه، گفت ما با اینا کار داریم، اینو بر بیرون، این منافق رو بر بیرون. تو این کرودر که طولش بودن 100 متر بود، تعداد زیادی زندانی تو طرف نشسته بودن. توی فرصت من مقدار چشمندمون رو زدم بالا، نگاه کردم دو طرف این کوریدور تمام زندانی هم با چشمند نشستن، تعدادی هم در اثر شکنجه هایی کشیده بودن به شکل درازکش بودن. هی به دقیقه که میگذشت به تعداد نفرات اضافه میشد. من هی جستجو میکردم نفراتو که اون دو نفر با من اومدن کجا رفتن و کیا رو میشناسن. یکان یک از بچه هایی که از بیرون میشناختم به نام وحید دیدم. خودم با یک بهانه رسوندم پیش اون. وقتی خودم رو شناسوندم جنینات بیرون من گفت. گفت بیرون درگیری بوده و تعداد زیادی هم تو درگیری شهید شدن و الان هم برای اعدام میبرن.